اومدیم امروز اینجا که از صنایع دستی، یعنی از این خیابون پیرسرا از سبز میدان میخوره به پیرسرا. پیرسرا یه چیز داریم، یه فیلم داریم که اینجا هم گذاشتیم، ببینید حتما. این میخوره به پیرسرا و از این ورم میخوره به سبز میدان. من کلاس اول ابتدایی بودم، از این مسیر میومدم میرفتم اینجا، یه مسیر بود به نام مسیر راهی، اونجا میرفتم کلاس اول اونجا خوندم. آره و اونم همین پیرسرا بود که اینم هست دیگه، ببینید حتما تو این ویدیوهای قبلی. ویدیوهای قبلی دیرتر هم تشریفه کار حسن آقا رو میتونید ببینید. این خراط قدیمیه. حسن قدیمیه. اینجا قبلا خراطی زیاد بود. مسیرش هم اینطور نبود، یه چیز دیگه. بله. دقیقاً شبیه این مغازه ها بود. یعنی این مغازه قدیمیه، درسته؟ این مغازه قدیمیه. مغازه اصلا ایشون اینا قدیمیای اینجا هستن. و همینجوری دیگه کم کم صنایع دستی زیاد شد و اینا صنایع دستی گیلانه یا نه جای دیگه هم؟ با افتخار اینا گیلانیه، فقط اینا کار کجاست؟ جنوبی هست. بله جنوبی هم. میتونیم ببینیم تو؟ بریم بفرمایید. بریم کدوم دیگه؟ آقا بریم. خب اینا مخصوصا این عروسکای ماسوله‌ای معمولا معروفن به عروسکای ماسوله. این عروسکا خوشگل هم هست. خیلی خانم‌ها اونجا میشینن معمولا درست میکنن و نه که من میدونم، واسه من بگم، اونایی که نمیدونم بگم. خب این سبدا و اینا هم که اون موقع معمولا اینا رو توت میریختن و میآوردن توت. مروار بافیه. بعد چی بافی؟ مروار بافی. اسم صدا خوب بیاد داره. مروار بافی. عرضم موضوع گرامیت که میگن بید سرخ. یعنی از شاخه های بید سرخ اینا مردش میشه. اینم حسیره که بریز میشه یا سریز میکنن بعد میبافن به این شکل میشه. اگه صوبه کنن به این شکل میشه. این صوبهشه. صوبه؟ آره صوبه به این میگن. یعنی همونجور صاف. اینو معمولا میپیچن دور هم. بافت میکنن، اینو میتابونن به این شکل میتابونن که میشه اینجوری، یه خود صوبه بشه به این شکل. تناب طوری میشه. اینا هم که لوس رو، اینا همه کار گیلانه. خب آقا خیلی هم میپرسم از من که چرا قیمت نپرسید و اینا. مثلا این حصیره چنده؟ اون حصیره 100 تومن. این سبدا 40,000 تومن. 40 تومن. این چی؟ این 80,000 تومنه. اینا هم 2.5 15 تومن واسه 7 میشه استفاده کرد. دیگه نگین نپرسیدین قیمتو، چون من جای مختلف اینا میگه چرا قیمتو نگفتین. میگم آره. خب خیلی هم خوبه. اینا هم حالا جالباسیه. اینجا اسماً رخچرک بهش میگم، واسه رخچرک استفاده میشه. رخچرک. ولی خب نزدنده به طور کودک هم هست. آره میتونه. اینا بچه‌ها گفتن که جنوبی نخله که از اونجا میارن، حالا میفروشن اینجاها دیگه. و اینا به عنوان چی استفاده میشه؟ شمدونه؟ تزئینی واسه جاشمه استفاده میشه، جای گل استفاده میشه، نصب دهنده است اینا. اکسسوار به شکل مختلفش هستش. خیلی هم زیبا. الان ما روستایی داریم که صنایع دستی تولید بکنن. کل گیلان روستاش هم درست. یعنی متمرکزه یا نه؟ همه جا پراکنده است. عرضم شما خمام تشریف ببرید و حسن رود تشریف ببرید. خمام کجای خمام؟ خود خمام تشریف بپرسی بهتون میگن. خیلی تو خونه‌شون انجام میدن. صنایع دستی انجام میدن. کار تو خونه‌شون انجام. چه عالی. چرا روستایی هم هستش به اسم فشتکه، اونم انجام. فشتکه کجا میشه؟ یه خورده از خمام بالاتر، اولش 1 کیلومتر رد کردید دست راست که بعد از همون ادامه بدید. نزدیک حسن رود؟ ادامه بدید دقیقاً روبروی منطقه آزاد در میاد. همون حسن رود میشه. حسن رود یه راه فرعی هستش. اگه ترافیک سنگین باشه از اون سمت. خیلی هم عالی. چه آقای خوبی. قربونت برم. خوش اخلاق. اسمتون هم بفرمایید. راستی هستم. آقای راستی. پیجتون هم بفرمایید. سبو گالری. سبو اندرلاین گالری اندرلاین خدمت شما. رشت. شما از من یادگار داشته باش. شاید به دردتون. بچه‌ها دارن میبینن، از کل دنیا هم میبینن شما رو، توی یوتیوب میبینن. یوتیوب ما هم سفرشوه، میتونین سرچ بکنین توی یوتیوب، حتما ببینید و لذت ببرین. دوستانی هم که سابسکرایب ندارن حتما سابسکرایب کنن که ما رو دنبال بکنن. ما فیلم‌های جدید میذاریم
آی راستی دیگه. راستی. آره آی راستی. این فیلم های جدید که میذاریم سابسکرایب بکنن و زنگوله هم بزنن براشون اعلام میره میگه آقا اینا فیلم جدید گذاشته، سفر شو فیلم جدید گذاشته. حتما با افتخار. بریم برای جای دیگه. فعلا مرسی. عالی عالی آقای راستی عزیز، سپاسگزارم. خدا نگهدار. قربان شما. خداحافظ. خداحافظ. سفرم بی خطر. سفر شو. خب سلام علیکم. اومدیم همین خیابون پیرسرا که از پیرسرا میخوره به سبز میدون اینجا و این مسیر کودکی من که برای کلاس اول میرفتم اینجا مدرسه، ولی جالبی که از اون اولم اینجا صنایع دستی میفروختن که مثل این کوزه و حسیر و اینا. بریم تو ببینیم چه خبره. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. حال شما خوبه؟ البته من قبلا اینجا اومده بودم، وسایلم خریدیم. این نهار میخورین؟ من مزاحمتونم؟ قربان شما. خوبین؟ این یا خیلی هم خوش اخلاقه و من قبلا هم اینجا خرید کردم. سپاسگزارم. خیلی ممنون. میشه جانتون. شما بفرمایید. ببین چقدر مهربونن. یعنی آقا شمالیا این ویژگیشونه دیگه، مهربونی و مهمان نوازیشون. شمالی خیلی بدبخته. ایشون قبلا هم همین حرفا رو میزد، یعنی عوض نشدن با همین دیالوگایی که قبلا هم میگفتن. درسته؟ همیشه همینجوری میگه بدبختیم فلان میسه. ولی میدونین دیگه کسی که صبح تا غروب بیاد همچین جایی بدبخته به نظر شما. خوشبختیه دیگه، قشنگه. زیبایی‌ها رو ببینه واقعا قشنگه. قبول نداری؟ شمالیه اینکه بدبختی حق داره. شمالیه بدبخت شکم و رخت لباسه. متوجه شدیم میگن که یعنی دنبال شکم و رخت لباس خودشونه. هم خانمای خانه‌دار هم مشنیگی کاسه بود. دنبال تجملاته. بیشتر دنبال تجملات. برای راحتی خودشون راحت. مثلا من زن خانه‌دار اون بازار 1 کیلو زیتون بگیرم. شما نگیلی علی به بله من اون گیلکم. من دارم بعدا میگم چی ترجمه کنیم اینجا. خب زیتون اگه اورم بخانه خالی زیتون نخورم. آفرین. درسته؟ بقول رشتی ها چی میگن؟ غذا رو انگار همینجا خالی بخوری انگار فل داره خوردن داره. زیتون پرورده باید چه کنم؟ باید دنبال مغز گردو باشم، چوچاق باشم، برای گفتن روب و انار باشم، همه آماده کنم تا این نام بوچه زیتون بو زیتون پرورده. ببین ولی مشینی که شهرستانی فقط 1 کیلو نیم کیلو زیتون بگیرده آورده بخانه. نهایتش هم یه پیازم کنارش میشکنن و میخورن. ببخشید شرمنده. آره این چیزا. ببین ببخشید شرمنده. آره. اینکه دنبال تجملات نشد، دنبال تشریفات نشد. حالا نه اینکه غذا همه چیزشون آتیه. این اما گیلانیا با از اون لحاظ میگه که آقا ما چرا اینقدر خوشبختیم که بدبختیم. منظورش اینه که چرا اینقدر خوبیم که مثلا میخوایم یه غذا بخوریم. این آقا بگو که شما چقدر کار سختی به گردن گرفتیه. من خیلی زحمت بکشی این گوشگو به دست گرفتی. خیلی کار سختیه. خیلی کار سختیه. مسخره میکنی منو. به جان می همساده. کویت همساده. خیلی کار سختیه. آها. آره نه اشم کارشی می شغل شریف. همین کار من کارم فیلم برداریه دیگه. بله. کار سخته نه خودت کار لذت بخش سخت نیست. راست میگه. کار مسخره میکنه درست میگه. نه مسخره نکنه. کار من نه همین من. کار من کار مثل راحت تره. کار من عشقه. کار من بازیه. یعنی من با بازی پول در میارم. با عشق دارم پول در میارم. یه صبح بلند میشم میگم راحت داشتم پول بیار آورده نه. این کار نتونم بده. روش نره. آفرین. روش نره. روشو میگه نداره بچه‌ها. ببین رو داشتن البته همه جا به درد میخوره، نه پررویی. پررویی نه. رو داشتن این که با احترام اومدم تو از شما اجازه پرسیدم دیگه. پررویی میشه بی‌تربیتی. آفرین. پررویی بچه‌ها یه حالا من تو اینستاگرام خودم گذاشته بودم. پررویی و گستاخی میشه بی‌تربیتی. ولی آقا با اجازه میتونم ایشون اگه بگه نه من اصلا عمرن نمیام تو. و این که میایم بزرگوارین شما. نه چون من قبلا هم اومدم اینجا خرید کردم. 5 سال من اینجا
جلوی مغازه نگاه بکنه نه تابلو داره میشه مارکت کنه. یه سال فروخته برای من تبلیغه. آفرین. البته بچه‌ها این نظر بالا قدیمی تراست که فقط جنس بفروش و تبلیغ باشه. الان میگن تبلیغ هم بکنید. چون بالاخره رقیب زیاد شده باید تبلیغ کرد گفت من جنس خوب دارم. بله. من کلاس اول ابتدایی کاریتی چی نوریم چینی ممنوع. آره فقط ایرانی بچه اینجا چینی نمیفروشن. من کلاس اولو از مسیر از مسیر پیرسرا میومدم اینجا کلاس اول رایی میرفتم. بله. رایی. آره یه کوچه آفرین. رایی نه رضایی کوچه رضایی. نه مدرسه رایی بود. مدرسه رایی بود. من اینجا میرفتم مدرسه. حتما شما رو اینجا اون موقع دیدم و حتما این مسیر رو رفتم چون من الان یکی از خاطرات من اومدم دارم فیلم میگیرم که اینجا من میومدم صنایع دستی زیاد بود. من تهران هستم. اسمش چیه اینجا خیابان؟ پیرسرا. دنبال پیرمردا همینجا بگن. پیرسرا دنبال پیرمردا. بیشتر مسنسالا نشته بیده. اون موقع یعنی مسنسال بودن. پیرسرا. سرای پیره. البته شاید پیرم شاید مثلا استادی پیر اینجا هم بوده. آره کت خدا مرد خانزاده ها اینا رو بگفتن پیر سرا. آفرین. استاد سرا هموشنی که در هر رشته استاد بودن. حالا در هر رشته ننم چلنگری در رشته چاقوسازی در صنعتی و اینا بیشتر بودن. همه رشته استاد بود. کدی کار بشه کوی خیلی بشه همیشه استاد سرا. اون استاد سرا دو بوده باقی بمونه. شما تهران تشریف داری؟ بله. خود تهران. پونک. بالای شهر. نه بابا والله یه زمانی دنیا نو بیانوی یه بیابان برهوت بود. الان تلیار در خانه نه. تاکسی 170 180 180 بپرسی بعد. دنیا نو. 170 ماشینایی بود که راننده کش. شما گیج موقع بودین یا نه؟ راننده خانم گیج موقع بودین یا نه؟ نه من یک ساله بود میبرم بوشو تهران. نه ما درست کنم 10 روز زنگ بودم بوشو تهران. 10 روز والله. شما تهرانم از من میرفتیم بالا رودبار جاده بالای کوه. بله. تارم میبره میره. یک سال رفتم تارم یک بار رفتم تارم 7 سال گرمی دارم. ماشین کوی نو بره. قطار کوی نو هواپیما کوی نو. ببین بچه‌ها چه خاطراتیه. الان خودش 3 ساعت و نیم نهایتش خیلی آروم بیه 4 ساعته تو میری تهران میری. 3 ساعت و نیم. اتوبوس‌های تهران تازه تأسیس شده بود در اون زمان. خیلی قدیم. اون زمان الان خود میدان توپخانه این پارکینگی درست کرده اینجا مرکز شهرداری سابق اینو ورده اینجا خراب کرده. مرکز شهرداری بود. مرکز شهرداری. ما که رسیدیم به تهران اولین کسی که مدعی بود از کوچه عربات سلام علیکم کردیم که شما گروه همینجا وایسا. این رفت از اون رفت بیرون من دنبالش دویدم جلوی بانک بازرگانی پلیس منو گرفتن. چیا؟ چرا روی زمین برده بود؟ از کجا را برم؟ آسمان را برم پربتاز به این گفت واقعا این تازه اومده. اوه پل میگفت بریم؟ نه زمین درست کرده و تازه مردم از زمین بگیرن از اون بر بیان. تو خیابون نرن؟ تو خیابون نرن. اول جلوی بانک بازرگانی اول. بله. برای اون تهران موندیم. تهران خیلی سالا موندیم. آقا یه خورده برامون اشکال نداره اذیت نمیشیم بلند شی یا خانم بگه یه سری توضیحات می‌خوایم بدیم مثلا این کوزه ها چیه برامون بگه نرخه رو بگه شراب درست بکنی نه این نرخه ها مثلا که حالا مهم نیست هر چی میتونی بگی نرخه ها مالی که چی ماست بزنی دو میخوام آره میخوام نشون بدیم برای من مثلا این خودت ببین دیگه آقا آره آقا برای نگر ما تنبلی نه کدومه ببین مثلا این الان این 4 تا دسته داره فرق داره این 4 تا دسته اینو میگی اینو میگی این یا اون برای سرکه اینا برای سرکه برای ترشی این نرخیه نرخ بچه‌ها چی بوده؟ نرخ برای چی دوغ ماست می‌ریختن که برای ماست بزنن. ماست و آب می‌ریختن و حدوداً چند ساعت مثلا اینجوری می‌کردن تا بعد کره در اومد. یکی دو ساعت. اون نرخ است. این نرخ است. اونم نرخ است. اونم همه نرخ است.
اینا برای شراب میبرن شراب اون میبرن بزرگه برای شرابه. برای شراب میبرن، برای ترشی میبرن. اونایی که خونه‌های بزرگ دارن چیکار میکنه برای که خود اول خونه چیکار میکنه گل میریزم برای نمای ساختمون. ببخشید من چون بچه از من سوال میکنن که قیمت ها رو هم بپرس، اشکال نداره مثلا بگین این قیمت ها مثلا حدوداً چنده؟ اینا 250 تومان. بله. اینا 700 تومان. 700 تومان. اون یکی 200 بزرگه، باز این از اون بزرگتر یکی 500. این چرا 700 تومانه گرونتره؟ اینا بله. این داخلش لعاب داره دیگه، لعاب داره. حالا ببینی این 350 اونم 350. برای که این داخل لعاب داره، لعابدار گرانه، اون لعاب نداره. اونم اگه لعاب داشته اونم 600 تومان میشه. درسته. خب اینا برای ماست و اینا استفاده می‌کردن. آقا اون موقع ما تو پیرسرا بودیم از این کوزا می‌آوردن ماست می‌ریختن. ماست گله. آره. ماست گله. کجا بوده شبیه؟ این ماست گله. ماست گله؟ آره ماست گله. پشت اون گماش نه. این آبگوشت خوریه. اینا که دهنش گشادتره. اینا دهنش گشادتره بچه‌ها. اینا ماست می‌ریختن. این آبشو می‌گرفت دیگه، درسته؟ آبشو می‌گرفت بعد این سر ماستو ماست شکیده میشه. دیگه با قدیم میگفتن ماستگوله الان میگفتن جای ماسی میخوام مثلا بدون لعاب باشه، ولی قدیم میگفتن ماستگوله که اون اصلا آب بگیره. آفرین، قشنگ ماستو خوش نگه میداد. ببین بچه‌ها این بدون لعاب بوده. این ویژگیش این بوده که آب اون ماست رو میگیره و آب ماست هم میگن خوب نیست دیگه خیلی. به سابقا ترک، کرد، لور دختر شوهر میدادن برای جایزه اولی یه دونه قند چناق، یعنی بهش میگن قند چناق. چناق؟ آره قند چناق. الان میگن چی قند لاکی. قند لاکی. یه دونه قند لاکی می نوشتن برای جایزیش. الان چون این دستگاهی که اومده برای گردو میشکنن اون دستگاه گردوهای بزرگی میشکنن، گردوهای کوچیک میغره نمیذاره، درسته؟ شکستن گردوی فندق بادام آخر سر قند. این برای اون کار اصلا یه مراسمی بود بعد میشستن اینو مثلا یا هفته یا ماه یه بار پدره میشست و آقا قند میشکن صحبت میکردن. الان زیاد قد مصرف نمیکنن چینی بده میشه به خاطر چیزی استفاده میکنه، گردو میشکنه فندق چاقلی بادام. شونه پدر بابی رشک شانه، این شونه چوبیه. آره میشه میکنم برسا دیگه چرا اونایی که سگ بغل میکنن خب شیبیشک خودش سگ اصلا ذاتاً شیبیشک تولید میکنه. سگ گربه اصلا شیبیشک تولید میکنه. هر روز هر شب ببره حمام. ماشینا 1 میلیاردی میاد خانم گریه وزاری چیه تو خانم؟ بچه‌م بس که میوردم حمام الان از حمام بیزاره. از حمام بیزارم. چرا؟ بس که بچه آبادی میبینی اصلا وحشت میکنه. ما چقدر ببرم حمام؟ چرا؟ ما میدونیم میگه خب شیبیشک داریم میخواد. روش نمیشه بگه. آره روش نمیشه. یه دونه شونه‌ها بهش بدیم، شونه‌هایی که چی دندریز بعد شیبیشک وقتی رفت داخل خود مو به مو میچسبه. شیبیشک به رو مو میچسبه، با هیچی نمیره، باید بره دکتر معلول میده میمالی به سر بچه. خارج کن. این هوا گرمه. نه تو بو گفته میمالی به سر بچه با این شونه میزنی، اون حیوان میچسبه به شونه. آها این شونه اونو جذب میکنه. عاشق چیه؟ بوی چوب. بچه شپش دیگه ها. همون سباج خود من. بله شپش بچه چه جالب. شپش میگه اگر شپش داری میتونی این شونه های چوبی رو بگیرین و قشنگ بزنی، میگه میچسبه به اینا، بعدش اینا رو بشوره دیگه. بشوره. یعنی یکی از راه‌ها همین شونه‌های چوبیه. چون همه ایرانیه. پدر بابا نیست. شونه چینی. این شونه چینیه. شما گفتی چینی نداریم که. نداریم. نمونه داشتی که این نمونه داشتی که این خراب بشه. این بعد چینی‌ها اینا چوب نیست، خاکره نیست.
ضایعات بیمارستانی که میریزن دور این ضایعات میگیرن میپزن خمیر درست میکنن بعد وسایل درست میکنن میدن مملکت ایران. چه ایرانی بدبختن همه چیز داریم هیچی نداریم. همه چیز داریم هیچی نداریم. زیر پای شماست. صافه درسته؟ این آره. اینو میگه. این شو ببین گردن اینو ببین چو میتونی هلال بدی خم بکنی؟ نه. حالت بیده. خمیره. چوب اصلیه. بیده. این ضایعات خوشگل قشنگ ما ایرانی‌ها که میگیم قشنگ باشه از فکر اشکالم می‌کنیم شد چوبه. اشکال نداره. چوب نیست اینه نه؟ نه چوب نه برادر. حاضرم ببارم بدمشون بدم. چوب نیست. بریدیم. بچه‌م زایا ببین من خودم چین رفتم برای اینکه یه کارخونه پتو رفتم که بگیرم فیلم بگیرم و دیدم ضایعاتو، یعنی ضایعاتو دیدم که جمع میکنن و چقدر کثیف، یعنی ببین نمیخوام الان مثلا بگیم اونا بدم، ولی من دیدم با چشای خودم دیدم که آقا بهداشت اصلا رعایت نمیشه. یعنی توی فکر بکن تو کارخونه معمولا باید مثلا تهویه داشته آقا تا مثلا نصف کارخونه بخار گرفته بدون که تهویه بشه، بعدش اینا رو اینقدر میسابیدن این خیلی براق و خوشگل میشد. مردم فکر میکنن چرا خوشگله. آره فکر میکنن چرا خوشگله. حالا ببینید آقا شانی تو خب کاغذشه کاغذ اما نه پیشینی میتونی پیشنه دیگه. بله زمان تمام بعد غذا چیزام دیدم. به هر حال دوستان حیفه این اصلا میتونی بگیم کارشناس این قضیه نه. بله دسته کار دسته درسته. چینیا که وقتی میزنه اینا همه چی خمیره. سلام آقا جان. اینا همه خمیره. آدم سالم که اصلا نمیخواد که درسته؟ نمیخواد بشکنه بیفته که. اصلا کسی میخواد که خودش تکیه قرار بده. درسته. اینا که چینی میگیرن چینی هیچ کدوم سالم نیستن. تکون بخوره افتاد تو چاله میفته میشکنه. بعد با 30-40 میلیون تو خرج کنه باید تو خزمی بلند کنه. مواد فشرده بخاطر اون مقاومت نداره. ببینید بچه‌ها پس واقعا این اتفاقات داره میفته، حیف هم هست. خب به هر حال ما صنایع دستی اگر می‌بینیم یه خورده گرونه به خاطر اینکه زحمت میکشن، به خاطر اینکه متریالش متریال طبیعیه. اینا خیلی مهمه. خیلی مثلا این کارا ما یه کار گرفتیم توی برای قم خراتیه، دیدین که همچی چیزی ساختن. اونو حتما ببینید. آره این چوب بیدی. چوبای خاص این چوب ولی که فارسی میگن چوب زبان گنجش. زبان گنجش. آره ببینید چوب بیده درسته؟ بله. اونی که شما دست دادین چوب زبان گنجش. زبان گنجش که فارسی گله که آقا چی درست که ایشون چی برداشت این دمه عیدی از این استفاده میکنن. آقا دستور خانواده است یا؟ بله. برو از اینا بخر. این میدونی چی؟ بدن چی میخوره حاجی شما؟ برای معمولا جایی که دست نمیرسه ارتفاع داره برای خاکروبی ازش استفاده. چقدر بالا میره جارو رو بیارن؟ آها ببین چه جاروییه بچه‌ها. میتونه یه چیزی اتصال بهش بدن. بازم میتونه بازم میشه بزرگترش دیگه. سال که خیلی آدم قد کوتاه معمولا جارو دست قد بلندن میزنن. ببین اینا تار عنکبوتی چیزا. مسلک برای کوتاه. بله درست. قشنگ تار عنکبوت میگیره. درست حاجی. و مخصوص این فصل ولی خانمای شمالی که معمولا هر یه ماه شب عید دارن. واسواس دارن دیگه. چرا اینجا استاد فراوانه همه اینطوری میشه. داشتم من دیگه خواهر من داشت وقتی میرفت دست چی بعد دستش میزه صابون میزه بعد میگه زیر شیوی چرا پیش میکنه دست دیگه یه بار شستی بس دیگه. آخه این حقیقت میگه خدا گواهه. آخر همه چی استخوان پوشان گرفتن اینطوری شد. تو گیلان هم همینه دیگه. تو نم هم داره اینا تو آب داری زندگی میکنی. تو آب داری زندگی میکنی. اصلا ببین اینجا وقتا میگه که 80% 70% 80% 90% رطوبت داره. جنوبی هم میدونی چی میگن؟ این ایرانی هم تو آب زندگی میکنن تو دریا زندگی میکنن. شما صبح تا غروب همیشه کار دارید. کار نیست که. ببین چرا نیه؟ خب خیلی عالیه. حالا چند تا سوال هم دیگه داریم. میخوای اونور یه نگاهی بکنیم با هم؟ این جارو چندن؟ میپرسن جارو چنده؟ اما مثلا
بینه و خلیبا چو چوچا بودم چی بود نمی‌کنم وقتی کنم درار چگونه 55 تومن 55 درار چگونه اصلا دل مفت. چیه درار نره آقا نگاه بکن این ورم کلی صنایع دستی دارن 99 09 آه. کلی صنایع دستی این ورم هست و اینا آجا در مورد گمج برای ما میگی این گمجا ببین این گمجا اینا آقا اینو بگو خدا شاید وقتی بیکاری دارم ما 38 اومدیم تهران 38 اومدیم تهران با ما گفتن که رشتی هستی گفتم آره خب چرا رشتی خودکشی میخوام میکنن نون بخورن چی بار یعنی خودکشی چی؟ میکنن؟ آره آها. یعنی چی؟ آره وقتی بچه بابا چرت پرت میگه چرت پرت میگه نون خوردن چیه؟ آره چی بود؟ قبل از این غلا اینجا روزی 5 بار 6 بار برنج میخورده حتی صبح 5-6 بار غذا میخوردن البته کار میکردن غذا کار میخوردن می‌کردن. برنج میخورد برنج شب اضافه میومد صبح چیکار میکرد برنج توی این فیویج میدادن سرخ میکردن صبح آره صبح تخم مرغ اردک میپختن با چای شیری میخوردن این یک ساعت 10 به همین شکل میخوردن میگفتن غیر نهار غیر نهار ظهر هم که برنج میخوردن نهار ساعت 4-5 بعد برنج میخوردن شب هم برنج روز 5 بار 6 بار برنج میخوردن یعنی که چی بابا قند میگرفت دکتر میگفت که قند این دفعه قندت خیلی بالاست دفعه باید پاتو ببریم و چی بکنیم برنج نخور میومد بازار 2 تا نون میگرفت زیر بغلش میذاره کسی نبینه مردم میگه بیچاره پول نداره برنج بخره دیگه نمیدونه که قندش بالاست این نمیتونه دیگه روش نمیتونه بخوره دیگه منش کردن داره اینو میخوره دیگه وگرنه آره سر صبح هم اینجا برنج میخوردن من یه خاطری برای امروزی که برای یکی از دوستان تعریف کردم گفتم یه چیزی بگم شاید حالتون به هم بخوره گفت چرا گفتم تو شمال آخه صبح ما برنج میخوردیم میشه مگه گفتم تازه مثلا مادر من میگفت که اون شیوهی که تو میخوای بخوری ببخشید کثافت بازیه نخور اونجوری چرا ما برنج میرفتیم اینقدر لذت بخشه این خانم هم تایید میکنه آقا برنج میرفتیم شکر و چای روش بعدن مثل این شیر برنج میشد من میرفتم پیش مادر بزرگم هم چیزی به من میداد با دست میخوردیم خیلی خوشمزه با دست میخوردیم آقا اینجا واقعا همینه نه این خوشبختی گیلانی است که به شکمشون اهمیت میدن به رخت و لباسشون به تیپشون هم اهمیت میدن واقعا اینا بدبختی نیست همینه زندگی همینه دیگه آقا بهترین لباس در استان گیلانه بهترین غذا در استان گیلانه میدونین که اینجا شهر غذا و چیز شناخته واقعیتی میگه من همه مازندران همه شهر کاسبی کردم همه جای قدم به قدم جای دیگه شنید خیلی عالی سلام آقا گیلان واقعا همه خوبه الان که یه غریبا اومدن تهران گیلان خراب کردن البته همینجا مهاجر پذیره دیگه اشکال هم نداره گیلان خراب این گمجا در مورد گمجا برامون میگین چه خاصیت داره گمجا اینا غذا پختنش به لذت بخشه خب لذت بخشه برای که نگاه بکن با این گمجا کوچیک این غذای 2 نفر 3 نفره تهدیگ وقتی بکنه تهدیگش برشته است تهدیگ هم میکنه اینا؟ تهدیگ میکنه برنج میریزن یا نه بیشتر خورش درست میکنن برنج میریزن خورش هم میریزن تهدیگ هم میکنه بشید تهدیگ وقتی بکنه تهدیگش برشته این قاشقاش زیر دنده قچ قچ صدا میده آره صدا علم یه جسارتا صدا نکن آره خب برای برنج و خورش لذت یعنی هم من فکر میگم توی گمج فقط خورش درست میکنن خورش درست میکنن برنج هم درست میکنن بهترین خورش دیگه اینجا خیلی ما هممون خاطر داریم فسنجان بهترین خورش فسنجان سخت‌ترین فسنجانه به بعدش هم تهران خواهرم این اهل هست اینجا کجا افسریه بس افسریه خونه داشتم خب چی داری خواهرم امروز ما فسنجان داریم آب خالی میریختن تو برنج ولی اینجا فسنجان درست کنن فسنجان بذار درست 3 روز دیگه بخور فسنجان جا میفته چرا هر روز میمونه مثل قرمه سبزی هم مثلا یه روز بعدم بخوری بمونه جا میفته بعد موقع خوردن باید دستت بلیسی تهران مسخره میکنن ولش کلمه‌ای خوره
بس که گفتن کلمه‌ای خور کلمه‌ای فسفر داره. بله بله بله. چینیا و ژاپنیا سوپ درست میکنن باش. اینجا میگفتن کلمه‌ای خور چرا مصدق دریای آزاد که ماهی سفید شد داری 1 تومن 15 گرم. من خودم داد میزدم ماهی سفید 1 تومن 15 گرم، ماهی سفید 1 کیلو نیم. دریا وقتی آزاد شد ماهی سفید بو گند گرفته بود. ماهی سفید شب میریختن اینجا مردم سگ گربه میومدن میخوردن. واقعیت میگم بس که نعمت فراوان بود. ببینید زمان ناصرالدین شاه چند سال اینا قحطی اومد. یک کلمه چیکار کرده؟ نون میداد به مردم. بعضی گفتم با این نون باید طارت بگیری. یعنی چی؟ چرا آخه؟ بابا چیکار کرده با نون طارت بگیرن؟ نون میفروختن. میریختن دور. ذهن مردم. آره. ذهنی کلمه چیکار میگه همین نون میخریدن میبردن تو انبارا. 5-6 سالی قحطی اومد. خشک سالی اومد. مردم همون نونی که طارت میگفته همونو میخریدن که بخورن. هر چیزی معذرت میخوام از اینجا در میای به اینجا میزی با 2 مرتبه همونو بخوری. این حقیقت میگم. ما دنیا گشتیم تمام چیزا رو دیدیم. و تنها چیزی که رو نیاوردیم به مواد مخدر. کسی میاد اینجا سیگار دستش میگه قربونت سیگارت خاموش کن. سیگارت خاموش کن. 38 با تاکسی 170 داییم بابا بچه دیگه ما رو اینجا بردن برای نجیب خونه شهرنو سابق. تهران. آره تهران. رشت نداشت نه؟ یا داشت؟ استاد سرا داشت همون 50 سال پیش. توجه بکنید. این رسمی بود یا نه همینجوری؟ نه آره رسمی بود. همین خود. آقا هی نگین بعد ما از این چیزا میپرسیم. تو قم هم یه بار از این همین چیزی پرسیدیم. بوده دیگه تو قم بوده اینجا بوده همه جا بوده. همینجا مالا بدتره که آقا. الان همینجا هم بدتر از اونه. شما حساب بکن که بی‌حجابی چیه؟ فقط اینه در بیاره. بی‌حجابی دیگه. شما حساب بکن که زن مرد وقتی که بگه پیروز میگه نشینیزه میگه بابا معتاد بود 8 سال اینه خاطرخواه بودن همساده روبروی ما 8 سال خاطرخواه بودن شب میاد خوره بنزین 4 لیتر بنزین برمی‌داره میره تو سر زنش سر خودش کربیت میزنه زنه الان 8 روزه زنه چی تو کوماست ولی پسر حالش خوبه پسر خوبه مواد مخدر بی غیرتی میگیره اولین چیزی که میگیره غیرت انسانه میگیره غیرت میگیره آقا واقعا مواد مخدر آقا میبینیم که دیگه همینه دیگه نکنیم آقا مواد چیه آقا کلی چیزای لذت بخش تو این دنیا هست اسید خوش شده است بله اسید خوش شده است مصنوعیه فلانه اسید خوش شده دیگه جوانا میگه حالا همینجا بدیشو میدم یکی از جای کوچه نیم ساعت پیش یه خانمه رفت اومد و اینجا وایساد اونم تو کوچه اومد کلیسا رو پیش از رفت اون بدبخته چیکار کرد؟ کریستال؟ آره برداشت رفت؟ آره اون فروخت دیگه بهش آها فروخت فروشنده از اون چیزا من فکرم از این چیزا من خیلی تو باغ نیستم مثلا خدا رو شکر بله تن سالم آره خدا بهترین نعمته هیچی دعای من اینه به همه کس میگم خداوند تو رو تن سالم بده تن سالم دل خوش تن سالم دل خوش بهترین سالم من 77 سال دارم خدا حفظتون کنه 77 سال دارم همه جای ایران کاسبی کردم رفتم کاسبی کردم همه جای ایران نه بابا سابق میگم خب این کلاه هم اینجا میوافن؟ آره کلاه و حسیر و اینا همینجا میگم اینجا سر مردم کلاه هم میزنیم یخه کلاه میزنیم سرما نخوره مثل من آقا کلاه دارم از این کلاه یه چیز دیگه نمید
اینم که گمجه این بالا آره. این بالا هم گمجه. اینم بقیه هم بچه‌ها همون کوزه ها و اینم کوزه‌ای که مثلا آب میریختن. آب میریزن برای حالا مثلا 15 روز دیگه میام میخرم برای که سبزه توش میکنن. سبزه جوراب میندازن توش، جوراب میندازن توش. آها دورشو دورش جوراب میذارن بعد سبزا در میاد. گندم روی این میذارن. الان بچه امروز 7 بهمن 1400 که اومدیم رشت و 7 اسفند ببخشید. آره اسفند 1400 من شما گفتم بهمن. درست میفرمایید حواستون هست. 7 اسفند یعنی 23 روز مونده به 1401 و اومدیم اینجا. این هم که میفرمایند برای عید معمولا همچی کارایی میکنن. خب ببین راقب اون 150 تومنه اونم نرخ است؟ هم نرخ کوچیکی دیگه. نرخ کوچیک. لعاب داره. لعاب داره که کرمی داره؟ آره دیگه. کرمی داره بخاطر بدون لعاب در اصل کروزی اصلی لعاب داره. بدون لعابه. بدون لعاب دیگه. اینا رو بچه‌ها برای آشپزی آشپزی استفاده آش و حلیم و چیزا. آش و حلیم استفاده میکنن. طبیعیه. چند اینا؟ اونا 100 تومن. اینم که چی؟ اینم نمکیاره. ها نمکیار. اینم که مثلا گردو میسابونه. گردو و درار و این چیزا. گردو درست میکنه. سنگ میذاره اینجا. الان قیافه ای نداره. سنگ هم دارین شما یا نه سنگ نداره. سنگ امریکا نمیذاره. میگه سنگ میدیم صادر میکنیم برای اسرائیل که بزنن تو سر. آها از اون لحاظ امریکا نمیذاره. آره. این مال چیزه نمکیار. خدا حفظت بکنه. عین دایی من از این حرفای متلکزا. دایی منو حتی ایچینگی بدن تش بخن. سنگه نمیذاره. چرا نمیذاره؟ میذاره میدی اسرائیل. خب ببین پر از چیزای خوبه. من هر وقت اومدم اینجا خاطره داشتم. بفرمایید. به خاطر انگیزه برای من. آبدان کبوترها. آره اینا هم که مال کبوتراست که آبه برای آبه اینا. برای آبه. آره. اینم که میدونی چیه که ببینم بدم بگم. بله فکر کنم داس باشه یا داره. دازه. این داسه. مراقب باشین چیز اینا. اینجا هر کی میخواد دعوا بکنه میگه بابا جان چاقو در نهی با این داز بده سرش این داسه باشه. این لحظه ببینیم آقا چه داسه. اکسم داشته باشیم اصلا. این داسا رو برای دیگه توی جنگل و درخت و فلان و این چیزا رو شاخه رو با اینا میزنن. یه چیزی هم هست به نام داره برای برنج بریدن. اونم داریم؟ اینم داره. دارم. این داره است. این برای برنج میبرن اینجوری میگیرن. ترکا وقتی میشن میگن که حاجی دوره داری دوره. اونا میگن دوره نمیتونن میگن داره. داره برای چی برای زن برنجی. آره خیلی اون اینم جالبه. اینی که دست حاج آقاست. اینو زیر غذا اینا میذارن. زیر مثلا گمج میذارن که سفره اینا نشه. گمجدانه زیر دیگه. کسی. آره گمجدانه. این گمجدانه است. گمجدانه خیلی هم عالی. ببین پر از چیزای خوشگل و خب اینجا کجاست دقیقاً؟ کجا پیش‌سرا؟ خب مسجد مولا علی محمد. کجا این برای مسجد مولا علی محمد داره. روبروش مسجد؟ نه اون روبرو نه همین بغل. این بغلشون. این مغازه اینجا. اسمتونم بگین. رشیدیان. آقای رشیدیان. خانم رشیدیان. خب ببین این مسجد مولا دم مسجد مولا علی محمد. این مغازه آقای رشیدیانه که این مغازه من بدبخته. بابا نگو اینجوری دیگه. بدبخت نیست. من بدبخته. خوشبخته. من یتیمم پدر مادر ندارم. از اون لحاظ یتیمم میگن ما. آقا تو پدر مادر داری؟ من مادر دارم پدر ندارم. الان پدر بود چند سالش بود؟ کی؟ پدر شما اگه بود الان چند سالش بود؟ از خدا 1 سال کوچیک‌تر میشه.
یک سال کوچیک‌تر بود. مگه آقا خود ایشون آقای رشیدیان خیلی هم شوخه و واقعا روح خوب، انرژی خوب، فوق‌العاده. خدا حفظش کنه. ما همیشه بیایم اینجا شما رو ببینیم، امروز سرحال و سرپا و خوشحال. انرژی اینم میگه منم بگیر، اینم منم گیر. باشه دستش چی میخواد؟ منم هم گیر. من شبیه باباشه. آره. خب اینم خانم رشیدیانه. بای بای بکن خانم رشیدیان. تشکر. خیلی ممنون. قربان شما. مرسی. پذیراییم که قربان شما. سرت فقط درد آوردی. سرت نه خیلی عالی. سرت درد آوردی. عالی. قرص سردرد بهت ندادی. نه اصلا من همین که شما رو دیدم پر انرژی تر شدم. پر انرژی هستم، پر انرژی تر شدم. خوشبختم، خوشبخت‌تر شدم. خدا تن سالم بده. تن سالم دل خوش. آقا تمام دنیا نگاه میکنه، از آلمان و از آمریکا و همه میبینن این فیلمو. تن سالم دل خوش. بهترین سرمایه منه. خیلی و عالی. همه دعا میکنم. بهترین دعای میکنم. سلام علیکم. کل ایرانی‌ها و مخصوصا گیلانیایی که توی دنیا هستن واقعا ما سلام میکنیم بهشون و جاتون واقعا خالیه. حالا نمیدونم دلتون تنگ میشه میاین اینجا نمیاین بیاین. نه با اینجا خرج داره. خرج داره بله. اینجا. اول به زبان یاد بگی. چنده؟ چنده؟ نه گیلانیایی که اهل اینجا هستن واقعا دل آدم تنگ میشه اینجا نباشه. نه چه کاری آقا؟ یه دونه موبایل 7-8 تومنه. الان تو کوچه هست یه بیدی گیری. خیلی هم عالی. خیلی ممنون آقای رشیدیان. قربان شما. مرسی. خدا بهت. قربان شما. خدا. خب ادامه که میدیم همینجوری بازم کلی مغازه‌های صنایع دستی وجود داره و اونور تو این خیابون پیرسرا و پرنده فروشی هم بوده و هست هنوز. امیدوارم که خوشتون اومده باشه اینا. خب بازم مغازه‌های دیگه می‌داریم اینجا که صنایع دستی می‌فروشن و اینا فکر کنم خیلی قدیمی باشه. این و همینجور که میریم یه فیلم سبزمه‌ای دارم. که مدرسه ما بوده. سلام خوبی؟ اینجا یه مدرسه ای بوده، مدرسه رایی. فکر کنم شما یادتون نیست. بله شما تویی نگردید، شما جدیدی. آها تازه اومدی. بسنی دستی. اینا همه ساخته چیز گیلانه یا نه؟ از جای مختلف. ایرانه. آره. بعضیاشون گیلان. مثلا فیلم میگیرم همینجوری دارم میگم به خاطر همین. خب بچه اشکال نداره بگیرم؟ آره. اینا چیزاییه که دارن و جالب و خوشگل هم هست. خیلی شیک و مجلسیه، شیک و طاغوتیه. خیلی هم عالی. اون ورتر هم کوچه داریم یا نه این آخرین کوچه است؟ نه یه کوچه بنبسته. اینم بنبسته، اون کوچولوه ولی دیگه تاشو میبینید. یه دو تا کوچه بود اینجا، یه مدرسه بود. من مدرسه کلاس اولم بود. مدرسه امین اصغری دخترانه سر خیابون هست. نه اینجا تو این کوچه ها هیچ مدرسه طوری نبوده. این مال آموزش پرورش. این ور بوده. نه شما اشتباه میکنید. خب از یا اینجاست یعنی آره جلوتر. آره. مرسی. سپاسگزارم. خیلی ممنون. خب بریم. اینا قدیمی تره. یالا سلام. سلام خوبید؟ چی معمول خوبیسته؟
خوبی شما؟ یه چیزی من بپرسم اینجا مدرسه بوده تو این کوچه؟ مدرسه راهی اینجا بوده داره؟ آها ایشون هم که سند دستی میفروشن فکر کنم قدیمی ها اینجا باشین. نه ما تازه اومدیم. شما تازه اومدین؟ آقا ایشون هم میگه من یعنی تازم. قربون شما. اجازه. خب ببینیم اینجا جایی بود. من 4-5 سال پیش بازم اومدم این برا، ولی آره فکر کنم همین 2 طبقه باشه. احتمال زیاد همین بود. مدرسه بود اینجا مدرسه بوده قبلا؟ جان؟ نه قبلا نه مثلا نگفتن اینجا مدرسه بوده. مال آموزش پرورش بوده این؟ شخصیه. آها شخصی. حالا مرسی. ولی من فکر کنم همین بوده. همین مدرسه بوده. بعید نیست. تو همینجا بوده. بالاخره یا اینجا یا اونجا بوده. آره. خیلی قدیمی هم من. خیلی. خب اینم مسیری که همراه من بودین. مرسی. خیلی لذت بخشه میدونی اینکه دوباره میای تو اون مکانهای قدیمی، اون حس و حال و اون هوا و اون بوی قدیمی رو میده. اینجا هم صدای دستیه بازم تا میریم خیاط ایده. اینجا یه جایی بود که داییم کار میکرد، خیاطی میکرد. سلام علیکم. خب اینجا میرسه به سبز میدون که فیلمش هم گرفتیم، حتما ببینید این بالا فیلم رو. فیلم بامزه‌ایه از سبز میدون، از خاطرات سبز میدون. سلام علیکم. شما قدیمی های هستید؟ سوال خیلی باشید. آره من تازه با اومدی. نه بس من گفتم خیاطی اوستا خیاطی ایت اوستای حساب خیاطی داشت. بله اوشن که خیلی مهمه. خب اشون هم که ترشیه شن؟ زندان مربای؟ توتون. توتونه میشه. میگم ترشوی تمشک بود. برای تمشک بود فکر کنم. همینجوری داشتم سوال می‌کردم. نه در مصاحبه بود. نه مصاحبه که برای شخصیه. اطلاعات خیلی شخصیه. نه من اینجا مدرسه میرفتم. بچه بودم. اینجا مغازه اوستایی که میگم. بعد سوم. آره این مدرسه رایی قبل از انقلاب من کلاس 1 اونجا خوندم. 57 56 بود. آره بله. تو همین خونه 2 طبقه خراب آخریه. من رفتم اونجا. همون بوده. مرد برای. شخصی بود مدرسه مگه؟ مال چیز بود؟ آموزش پرورش بود. مال 100 سال پیشه. خیلی قدیمی بود. بعدش یه چیز جالب، ما تو حیاتش که میرفتیم فکر می‌کردیم چقدر حیات بزرگیه. بعد که این مدت مثلا 7 سال پیش من دوباره اونجا رفتم، این حیات اینه همین اندازه، ما فکر می‌کردیم دریا میگه. خیلی مابسه. آقا مرسی من که هم صحبت کردیم. مرسی خدا. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و لایک و سابسکرایب و نمیدونم بالاخره شیر کردن و اینا یادتون نره دیگه، برای همه بفرستید. مرسی.